هف يمين من خلال كنهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد وصلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در جلسه قبلی که درس ششم سلسله دروس عقاید اسلامی بود، در رابطه با برهان نظم صحبت شد و اینکه از طریق نظم موجود در این عالم شگفتی های آفرینش و دقت در صنع این عالم و نظام حاکم بر این عالم می توان وجود خداوند متعال را ثابت کرد. بر برهان نظم یک سلسله اشکالاتی از طرف بعضی از جمله هیوم اسکاتلندی مطرح شده است که اشکالاتشون را مطرح و پاسخ دادیم. نتیجه درس پنجم و ششم این شد که برهان نظم دلالتش تمام هست و از این طریق می توان وجود خدای سبحان و علم خداوند سبحان را به اثبات رساند. درس هفتم ما و شما در رابطه با اثبات واجب الوجود هست و یا به عبارت دیگر بررسی هستی واجب الوجود. برای اثبات وجود خداوند سبحان علمای جهان اسلام از راه‌های مختلف کوشش کرده اند که اقامه دلیل کنند. بعضی ها با استفاده از ابزار عقل خواستند وجود خدا را به اثبات برسانند و بعضی ها از طریق نظم و از طریق علم و حسی بر وجود خدا استدلال کرده اند، در حالی که بعض دیگر خواستند از طریق معرفت قلبی و شهود و سیر و سلوک وجود خدای سبحان را به اثبات برسانند. هر یک از این راه ها خوبی های دارد و مشکلاتی برای انسان خلق می کند. در رابطه با معرفت قلبی و سیر و سلوک، این راه خوبیش این هست که برای خود انسان 100% یقین آور هست. انسان را تربیت می کند، باور انسان خدشه‌ناپذیر است، ولی مشکلش این هست که قابل انتقال به دیگران و قابل تعلیم برای دیگران نیست. انسان به یک مطلب رسیده است، او را یافته است، وجود خدای سبحان را با باطن خود حس می کند و می بیند، ولی نمی تواند این خبر را برای دیگران منتقل کند. بنابراین از طریق صفای باطن و از طریق سیر و سلوک بر فرض اگر خدای سبحان به اثبات برسد، نتیجه دلیل شخصی خواهد بود. شخص برای خودش قابل قبول هست و دلیل برای خودش هم ثابت کننده هست. اما اگر از طریق علم و حس و از طریق مطالعه در نظم و از طریق مطالعه در طبیعت و مخلوقات بخوایم وجود خدا را ثابت کنیم، هر شد که این راه همون برهان نظم هست که هم ساده هست و هم روشن هست و هم عمومی و هم قابل تعلیم هست. هر کسی چی صفای باطن داشته باشد چی نداشته باشد، با یک مقدار عقل و معلومات متوسط می تواند برهان نظم را بفهمد و درک کند. سومین راهی که علمای اسلامی خواستند از اون راه وجود خدا را به اثبات برسانند،
عبارت است از راه پرپیچ و خم عقل. راه های عقلی خودش به طرق مختلف تقریر شده است. خوبی راه های عقلی این هست که مقدمات آن ضروری هست، دائمی هست و کلی هست. هیچ گونه احتمال خلاف برای انسان باقی نمیماند. 100% بر اساس این ادله انسان ایمان می آورد به وجود خدای سبحان، ولی یک سلسله مشکلات خاص خود را دارد که از جمله این مشکلات فهمیدن این ادله هست. بالاخره فهمید دلیل فلسفی، اون دلیلی که مبتنی بر مقدمات فلسفی هست، ورزیدگی عقل میخواد، نیازمند تأمل بیشتر هست و انسان باید مقدار زحمت بکشد، مطالعه بکند، دقت بکند تا بتواند از طریق این دلیل به مطلوب خود برسد. در هر صورت اثبات واجب الوجود یا بررسی هستی واجب الوجود خود یک دلیل عقلی هست که انشالله با تکمیل این دلیل بحث اثبات وجود خدا را به پایان میرسانیم. عرض شد که برای این دلیل راه‌های گوناگون را علمای فلسفه و کلام مطرح کرده اند که بنده یکی از آسانترین اون راه‌ها را به محضر شما بینندگان عزیز و گرامی مطرح میکنم. متن این دلیل برهان اینجوری هست که ما و شما به حسب فرض عقلی اگر دقت بکنیم در این عالم تمام موجودات و تمام هستی یا واجب الوجود هستند یا ممکن الوجودند. مراد از واجب الوجود فعلا در این حد خدمت شما عرض بکنم که واجب الوجود یعنی اونی که نیازمند به علت نیست، وجود مال خودش هست. ممکن الوجود اونی که نیازمند به علت هست. حالا در این عالم تمام هستی یا واجب الوجودن، یعنی همگی نیازمند به علت نیستن، یا نه همگی ممکن الوجودن، از این حالت بالاخره خارج نیستن، یا ممکنن بعضی ممکن الوجود باشه و بعضی هم واجب الوجود باشه. در هر صورت تقریر دلیل این هست که اگر تمام موجودات یا ممکن الوجودن و یا واجب الوجود، اگر همگی واجب الوجود باشد مدعای ما ثابت هست که پس ما موجوداتی داریم که این موجودات به نیاز از علت هستند. اگر بعضی واجب الوجود و بعضی ممکن الوجود باشند، بازم بالاخره در عالم موجوداتی داریم که نیازمند علت نیستند. اما اگر همگی ممکن الوجود باشد، این شق چطور؟ در رابطه با این شق می توان به راحتی اثبات کرد که فرض این که تمام موجودات ممکن الوجود باشند 100% این فرض باطله. چرا باطل هست؟ علت فلسفیش همون بطلان تسلسل هست که همه موجودات ممکن الوجود باشند از لازمه اش تسلسل، که تسلسل باطل هست که حالا خدمت شما توضیح می دهم. ولی با زبان ساده تر اگر ما بخواهیم بپذیریم که همه موجودات و هستی ممکن باشند، از لازمش این هست که هیچ وقت هستی محقق نشود، هیچ وقت موجودی در این عالم به وجود نیاید، چون بالاخره همگی فقیرن، همگی وجودشون را باید از چیز دیگر بگیرن. خب اگر فرض بکنیم چیزی که وجودش از خودش باشد در این عالم نباشد، یعنی هر چی ما داشته باشیم همگی نیازمند به علت باشند، پس خود به خود نباید هیچ چیزی به وجود بیاید. و ما بالبداهه در خارج میبینیم موجودات را. نتیجه این میشود که شق سوم باطل هست. پس حتما در این عالم و در میان هستها و در میان موجودات ما موجودی داریم که اون موجود واجب الوجود هست. واجب الوجود یعنی نیازمند به علت نیست، یعنی هستی و وجود از خودش هست. این می شود همون متن برهان که بر اساس این برهان ما تونستیم برای این عالم واجب الوجود را به اثبات برسانیم. قطعاً این سوال در ذهن شما بیننده می ماند، خب این واجب الوجود چه خصوصیاتی دارد؟ اصولاً واجب الوجود خودش چی هست؟ چه صفات را میتونیم بر اساس این دلیل برای این واجب الوجود به اثبات برسانیم؟
اینها پرسش هایی هستند که انشاءالله در درس آینده من محضر شما تا حدود مطرح میکنم. فعلا بحث ما در همین حد هست که میخواهیم در این عالم و در میان موجودات یک موجود را به اثبات برسانیم که وجودش از خودش باشد و نیازمند به علت نباشد. با توجه به اینکه در این دلیل یک سلسله اصطلاحات و مفاهیم فلسفی مطرح شد، از شما اجازه میخواهم که با مقدار حوصله با من همکاری و تأمل بکنید، این اصطلاحات را محضر شما توضیح بدهم. بعد در پایان یک بار دیگر بعد از آشنایی با اصطلاحات فلسفی این دلیل را خدمت شما تکرار میکنم. اولین چیزی که اینجا مطرح شد مسئله واجب الوجود و ممکن الوجود بود. اصلا واجب الوجود و ممکن الوجود یا امکان و وجوب، شما هر قضیه ای را اگر در نظر بگیرید، قضیه منطقی یا گزاره منطقی، مثل خورشید روشن هست یا خورشید نور دارد، اگر این قضیه را ما و شما خوب بشکافیم میدانیم که موضوع دارد و محمول دارد و با این گزاره و با این قضیه ما و شما محمول را برای موضوع به اثبات میرسانیم. اگر ما و شما این سه تا گزاره یا سه تا قضیه را در نظر بگیریم، گاهی میگوییم عدد 3 بزرگتر از 4 هست. اگر بگوییم عدد 3 بزرگتر از 4 هست، اینجا ثبوت محمول برای موضوع محال هست، اصلا ممتنع هست. گاهی میگوییم عدد 2 نصف 4 است. در این گزاره دوم ثبوت محمول برای موضوع ما و شما ضرورت دارد. گاهی ممکن است شما بفرمایید خورشید بالای سر ما قرار دارد. در گزاره سوم رابطه موضوع و محمول نه محال هست و نه ضروری. ممکن است خورشید بالای سر من و شما باشد و ممکن است خورشید بالای سر ما و شما قرار نداشته باشد. بنابراین گزاره هایی که ما و شما استفاده میکنیم، قضایایی که ما و شما بر زبان میرانیم و یا مینویسیم، رابطه موضوع و محمول یکی از این سه حالت را دارد. اثبات محمول برای موضوع یا ممتنع هست، اثبات محمول برای موضوع گاهی واجب و ضروری هست و گاهی هم اثبات محمول برای موضوع ممکن هست. در علم فلسفه از موجود بحث می شود، از هست بحث می شود. بنابراین در جایی که رابطه محمول با موضوع امتناع باشد، امکان وجود نداشته باشد، خود به خود بحث منتفی هست و قابل طرح نیست. لذا در گزاره ها و قضایا همیشه اینجوری بحث می شود که رابطه موضوع و محمول یا نحوه اثبات محمول برای موضوع در این قضیه و در این گزاره یا واجب و ضروری هست یا ممکن است که از این دو حالت نمیتواند خارج باشد. امکان و وجوبی که ما خدمت شما مطرح کردیم از همین جا نشأت میگیرد. وجود برای یک موجود، آیا نسبت وجود با این موجود که ما و شما در نظر میگیریم رابطه اش مثل ضرورت هست، یعنی حتما لازم هست، یا نه رابطه امکان هست؟ پس این که ما واجب الوجود و ممکن الوجود را مطرح کردیم برگشت به این اصطلاح فلسفی دارد که خدمت شما توضیح دادیم. در موجودات خارجی هم اگر ما و شما وجود را نسبت بدهیم به موجود، گاه ممکن است رابطه موضوع و محمول یا نسبت محمول به موضوع ممکن است امتناع باشد که از محل بحث ما و شما خارج است. گاهی هم ممکن است وجوب و ضرورت باشد، گاهی هم ممکن است امکان باشد. در ما نحن فی تمام موجودات خارجی را اگر در نظر بگیریم، بازم همون چیزی که در متن برهان مطرح کردم، یا همگی واجب الوجودن، یا بعض واجب و بعض ممکن هستند، یا نه همگی ممکن الوجود هستند. در دو شق اول که رابطه در گزاره ما و شما میان موضوع و محمول وجوب باشد
یا بعضی واجب و بعضی ممکن باشد، در این دو صورت خواه ناخواه واجب الوجود به اثبات میرسد. مشکلی که ما و شما داریم در شق سوم هست که از نظر عقلی ممکن است کسی این فرض را مطرح بکند که در همه موجودات نسبت وجود به موجودی که ما و شما در نظر میگیریم نسبت امکان هست. باید این شق بطلانش از طریق تسلسل و امثال اون به اثبات برسد تا در نتیجه در این عالم واجب الوجودی داشته باشیم. دومین اصطلاحی که بازم در این برهان ما نیاز هست که اون را بفهمیم علت و معلول هست. اصلا علت یعنی چی؟ معلول یعنی چی؟ با زبان خیلی ساده، هر موجودی که موجود دیگر در وجود خود متوقف بر آن باشد این می شود علت. حالا این هم خودش گاهی ممکن است متوقف بر موجود دیگر باشد، یعنی این علت ما و شما علت هست برای موجودی و معلول هست برای موجود دیگر، یا نه گاهی ممکن است خودش علت باشد و معلول برای چیز دیگر نباشد. خب اگر با علت آشنا شدیم، معلول دقیقاً برعکس علت هست. معلول یعنی موجودی که نیازمند و متوقف بر موجود دیگری باشد. پس این دومین اصطلاحی است که ما و شما اینجا باید آشنا باشیم. سومین اصطلاح این نکته هست که هر ممکن الوجود، در هر جایی که نسبت وجود برای موجود ما و شما رابطش امکان باشد و نه ضرورت، هر ممکن الوجود نیازمند علت هست. چرا هر ممکن الوجود نیازمند علت هست؟ برای این است که هر محمول نسبت به موضوعش که در اینجا ما وجود را میخوایم محمول قرار بدهیم، این رابطه محمول با موضوع گاه ممکن است به ذات باشد، گاه ممکن است بالغیر باشد. از این دو حالت خارج نیست. اگر مثال حسی و ملموس خدمت شما عرض بکنم، نور در یک جسم یا باید از خود اون جسم باشد یا این که نور را از جسم دیگر گرفته باشد. شق سوم محال هست. پس در هر جسمی، در هر مکانی که ما و شما روشنایی داشته باشیم، نور داشته باشیم، یا نور مال خودش هست یا این که نور را باید از جای دیگر و از چیز دیگر گرفته باشد که فلاسفه تعبیر میکنن به بالذات و بالغیر. در رابطه با چربی هم همچه حالتی داریم. هر جسم یا چربی مال خودش هست یا نه این که ممکن است چربی را از جسم دیگر گرفته باشد. نتیجه این می شود که وجود هم برای هر موجودی اگر به اثبات برسد، اون موجود ما و شما یا وجود مال خودش هست، پس از جای دیگر و از کسی دیگر نگرفته است، که اون می شود همون ضرورت، می شود واجب الوجود. یا نه اینکه وجود را باید از جای دیگر بگیرد. در ممکن الوجود، در جایی که رابطه محمول و موضوع ما و شما امکان باشد، ضرورت حاکم نباشد، اونجا معنایش این هست که امکان انفصال وجود از این موجود ما هست. خب در جایی که همچون چیزی باشد، اثبات این محمول برای این موضوع، اثبات وجود برای این موجود نیازمند دلیل هست. لذا هست که هر ممکن الوجود نیازمند علت هست. باید هستی بخش باشد، باید آفریدگار باشد، باید علت وجود داشته باشد که اون علت ما و شما وجود را بر قامت این موجود ما و شما بپوشاند. این سومین قاعده هست. باز اینجا به عنوان مقدمه بحث بسیار مهم هست و امیدوارم که شما دقت بفرمایید. این نکته هست که پس ممکن و معلول در وجود خودش نیازمند علت هست. هر جایی که هر موجودی که ممکن الوجود باشد بدون علت نمیتواند به وجود بیاید. معنایش این نیست که ما قاعده علیت را تعمیم بدهیم حتی به واجب الوجود. مدعا این هست، اونی که دلیل اون را تأیید میکند این نکته هست که هر ممکن الوجود نیازمند علت هست.
از لازمه این نکته این نیست که هر موجودی چه واجب الوجود و چه ممکن الوجود نیازمند علت باشه، که بعضی ها اینجا همین اشتباه را کرده اند، خواستن اینجوری استدلال بکنن که اگر ما سوی الله نیازمند علت هست پس خدای سبحان علتش کی خواهد بود؟ ولی با این دلیل که ما و شما عرض کردیم، گفتیم در هر موجودی یا چربی از خودش هست یا چربی را از چیز دیگر میگیرد، از کسی دیگر میگیرد. موجودات ما و شما هم بر دو دسته هستند، یا این که وجود مال خودش هست که پس نیازمندی چیز دیگر و کسی دیگر نیست که می شود همون واجب الوجود، اون نیازمند به علت نیست، یا نه این که وجود را از جای دیگر، از منبع دیگر و از کسی دیگر گرفته است که این می شود از اختصاص ممکنات. پس هر ممکن در این عالم بدون هیچ شک و شبهه نیازمند علت خواهد بود. آخرین قاعده ای که اینجا به محضر شما عرض میکنم و بار دیگر برهان را خدمت شما تکرار خواهم کرد، محال بودن تسلسل هست. این که ما و شما معلول داشته باشیم و این معلول باز خودش علت داشته باشد، باز اون علت دیگر داشته باشد تا بی نهایت ادامه داشته باشد، این را اصطلاحاً میگویند تسلسل علل. در علم فلسفه ثابت شده است که تسلسل خودش محال هست، باطل هست. نمیتواند تسلسل ما و شما واقع خارجی داشته باشد. چرا تسلسل باطل هست؟ برای اثبات بطلان تسلسل بازم راه‌های زیادی هست. ما همین راه بسیار ساده را خدمت شما عرض میکنم. اگر ما و شما فرض بکنیم که تمام این عالم ممکن هستند و همگی وجود را از همدیگر گرفته‌اند و به صورت بی نهایت همچه حالت ادامه داشته باشد، نتیجه این می شود که در این عالم اصلا نباید وجودی به وجود بیاد، نباید موجودی در خارج داشته باشیم. بالبداهه ما در خارج موجوداتی داریم، پس در نتیجه نمی تواند این اصل شمولیت و کلیت داشته باشد. یک مثال را خدمت شما عرض می کنم. شما یک تیم دوینده را که جلوی خط شروع آماده دویدن هستند در نظر بگیرید. یک تیم دوینده 10 نفری میخوان با هم مسابقه بدهند، در جلوی خط شروع ایستاده اند. اگر این 10 نفر همگی شرط بکنند با هم دیگر، هر یکی به دیگری بگوید من حرکت نمی کنم تا زمانی که شما حرکت نکنی، اگر واقعا این شرط را تعمیم بدهند، این زمان است که شما میبینید دویدن در خارج محقق نخواهد شد. اگر هر یکی با دیگری این شرط را بکند و به شرطش وفادار و ملتزم باشد، دویدن و حرکت در خارج هیچ وقت به وجود نمی آید. چرا؟ چون هر یکی حرکتش، دویدنش متوقف بر دیگری هست، اون دیگری هم بر بعدی هست، در نتیجه حرکت در خارج به وجود نخواهد آمد. در بحث فعلی ما و شما اگر فرض کنیم که همه عالم ممکن الوجودن، همگی نیازمند به علت هستند، اگر همه عالم مشروط به تحقق دیگری باشد، چون اگر همگی را ممکن الوجود فرض کردیم، نتیجه این میشوند که همگی نیازمند علت هستند، پس هیچ کدام به تنهایی نمیتواند همیشه موجود باشد و دیگران را خلق بکند. اگر همچو فرض ما و شما داشته باشیم که همه موجودات ممکن هستند، نتیجه این می شود که در خارج نباید موجودی می داشتیم. این موجودات بدون علت چجوری به وجود آمده اند؟ اصل این که در خارج موجودی داریم چیز بدیهی هست، هیچ انسانی نمی تواند در اون شک بکند. پس در نتیجه این که ما موجودی در خارج داریم و از طرف دیگر نمی تواند همگی موجودات ممکن الوجود باشند به خاطر بطلان تسلسل، نتیجه طبیعی این می شود که باید واجب الوجودی داشته باشیم. بر این اساس امیدوارم که توانسته باشم به محضر شما بطلان تسلسل را تا حدودی بیان کرده باشم. بعد از آشنایی با این اصطلاحات یک بار دیگر برگردیم به اصل برهان. حالا اصل برهان را خدمت شما تکرار میکنم. عرض ما این بود که به حسب فرض عقلی
در عالم عقل ما بدون هیچ التفات به خارج، اگر ما و شما دقت بکنیم، موجودات در عالم از دو حالت خارج نیستن. یا موجودات ممکن الوجودن یا واجب الوجود هستن. واجب الوجود هستن یعنی نیازمند علت نیستن. ممکن الوجودن یعنی نیازمند به علت و هستی بخش هستن. با توجه به این دو صورت، همون سه صورت قبلی اینجا می آید. موجودات خارجی ما و شما اگر همگی واجب الوجود باشن، پس قهرن ما در عالم واجب الوجودی داریم. اگر بعضی واجب الوجود و بعضی ممکن الوجود باشن، بازم در عالم واجب الوجود به اثبات میرسد. صورت سوم این هست که همگی ممکن الوجود باشن. اگر همگی ممکن الوجود باشد، عرض کردم از لازمه اش صحت تسلسل هست که تسلسل باطل هست. و به عبارت دیگر، اگر کل این عالم هستی را ما و شما ممکن الوجود فرض بکنیم، موجوداتی که نیازمند به علت باشن، نباید امروز ما در خارج چیزی می داشتیم، موجودی می داشتیم و قطعا در خارج موجوداتی داریم. نتیجه این می شود که پس حتما واجب الوجود ما و شما داریم. نتیجه بحث این می شود که در این عالم و با این مقدمات عقلی می توان واجب الوجود را به اثبات رساند. البته با اثبات واجب الوجود نمی توان ادعا کرد که اون خداوندی که ما و شما معتقد هستیم با اون خصوصیات و صفات با این مقدمات به اثبات برسد. مثلا اینکه واجب الوجود به نیاز هست یا به نیاز نیست، اینکه واجب الوجود واحد هست یا ممکن است دو تا باشه، تعدد داشته باشه و مجموعه بحث های دیگر، انشالله این باید بماند برای جلسه آینده که با تکمیل اون بحث به راحتی با قرار دادن این دلیل، یعنی اثبات واجب الوجود در کنار برهان نظم، وجود خدای سبحان به اثبات میرسد. امیدوارم که توانسته باشم این دلیل را با زبان ساده و آسان به محضر شما بینندگان عزیز منتقل کرده باشم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قال يسار واستخف يمين، بكيال كرهك لا يكاد يبين. تجفى وتعبد والضغائن تغتلي، والدهر يقسو تارة ويلين.